دوستا و قومای گل سلامی امروز که واقعا عادتم سپیش ما استریک ما تا فرید گم شد دوران واقع کسته امزو خاطر کسته واقع کده گب نمیزنم تر استاده کستم قد شما جنرال بندار نم بندار کسته تعلق شده نیوز است دیگه شما شاید یک چندن نیوز رو درو میشنوین درباره یزی است که درو حالات دنیا درو تر چینج میشه کلان ترانسفورمیشن چه نرمالی ما نیوز کور نمونم لیکن یگو چیز کی نیوز کی مطلب واقعی در ترانسفورماتیو باشه بلکه در جای ترانسفورمیشن که ما ترانسفورماتیو بگم خوب بهتر ترم است مطلب او کسته ای در ترانسفورماتیو در این سنس که بالکل تاریخ انسان را کسته میتونه روخ شر بدلی کنه دیگه زو علا واقعا که موشه باز ما اور کسته کوار منو دیگه منی زو شما شاید شنده باشین ریسنتلی کسته که ایران و سعودی عرب کسته تروی زو چاینا که نه کسته منیخ که دیل کنه دیگه نرمالی مردم کسته تجزیه که من اگر شما شاید شنده باشین ایری تر مطلب تجزیه نه که مگه ای مطلب چاینیز چر که یک کونه ثقافت هستن مطلب یک کونه سیویلایزیشن بلکه بگین مزونا منیخ و کلو یک زمان یک ملک نبودن ریزه ریزه استیتس بودن که اونا همیشه کست منیخ جنگ کردن و ترویز اونا کلو نگوشیت کردن و چرک یک فول لانگ هیستری نگوشیشنز داره و زمز خاطر اونا اکسپرت دیپلوماتس و زونا خاطر اونا تنستن قص کامیاب بودن که ایران و چاینا کستا که بالکل منیک دیگه خو متر که یک زمان سوویت یونین امریکا بود مطلب دودن پاور منیخ مقابله کرد کولد وار و دینج منی دنیای اسلام علمی دیگه شیعه سنی اردوش حساب که تایپ کولد وار بود منی اردوش رایولریش دیگه اونار تنیست منی شک جاکی کنه لیکن حقیقت دی است که مو کسته درو طرفی ما قبل که شروع گفتم که مو درو طرف ترانسفورمات ایونتس کسته ترانسفورماتیو است لحاظی تاریخی کسته منی تاریخ انسانی کسته او ریزن چی است که از ایگاب از لیولی چاینا یا ایران یا چیزا کسته یا سعودی عرب بزرگ که بالتر است بالتر ایتر است که درو دنیا که درو فیوچر شمور او طرفی لند بیسد والا کسته امپایر کسته دوباره مورا میشه منی تاریخ انسانی کسته چیزا والا کسته امپایرزی که دبلی زمین اینا کسته میشه غالب بودن دیگه مطلب یمی دو سه سه چهار سال میشه که مطلب سمندری والا طاقت ها مطلب اینا کسته دنیا هر کسی که مطلب سمندری طاقت داشت دنیا طرف از نا کسته رفته بود لیکن اینی کسته دوباره مو دوباره ترم دمو طرف درو ریترن منی دیگه همزو خاطر دی دور از مو کسته دوری کوریدورز کسته اونو راهایی که از بلی خشکی درو تیر میشه اونا کسته دوباره کسته اهمیت پیدا نه وای که مطلب چری اردو ملک کسته منی خیلی جایی کشته دو از خاطر از یک جایی نشته که مثلا اینچ کسته چاینا کسته یک رول داشته اصل دوستی از نار که کدن نور منیزی کتر رول عراق داشتن بس علاوه زو کسته عمان داشتن اصل قرار نکرده فاینالایز شکسته گارانتر شکسته اصل اینچ کسته چاینا دینوان یک پاور کسته و از خاطر ازی است که ابھی پیش که مطلب امریکا بود امریکا کسته ذره دیتیل داشت شما خبرن کبھی پترو دلار والا کسته دیگه نه کسته از سعودی عرب نه تیل میگرفت لیکن یالی که خود ازی امریکا کسته درو امپورت نمونه بلکه اکسپورتر خودی جوش دیگه هم خاطر ذره سعودی عرب نمونده باز دیگه کلان خریدار شی لیکن فی الحال کسته چینایی است باز چرکی سعودی عرب خبره که اسلام کټه ایکسپورت شي تیل دیگه دی اکانومیش بلینزو ډیپند و ایران هم کسته مطلب بلیز ټوټل ډیپند هم نه لیکن کلان ترین حصے اکانومیش کسته اونم شه دیگه همزو خاطر کسته سعودی عرب و ایران کسته یک دیگه خود کسته ضرورت دارن وجهشی هستند که سعودی عرب میخواد که آیل اکسپورت کنه توی چاینا که برسن برای دور یک راه سمندریه دیگه کسته راه خشکی است راه سمندری مسئله تر است که برای چاینا مسئله چرکی مطلب او طرف یک ریزه بسیار سمندری رای یک ریزه تنگه است که تنگه مالکا مگه که دمی رایزو کسته بسیار زیاد ملکای دیگه است که رایول شسته نه صرف یورپی ملکا نه صرف امریکا و نیز سمندری راه کسته چرک انٹرنیشنل واٹر اونا ماده میتنن بلکه انڈیا هم دمی رای شسته همزو خاطر کسته یک رای خشکی کسته میخواه و رای خشکی است تمام
استیبل را که مطلب سعودی عرب بورت روی ایران بورت روی ترکمنستان بزوزوات پایپلاینش لگیده در چیزا که است بزمزو خاطری اردو چیز ملکا که درو منی خیجا کشتن اینا از خاطر زینش ده که مطلب اینار کسته اونجی چاینا تنستن نار یک جای کی کنه بلکه مسئله تر است که اقتصاد چر کی گاه کستمر شی او طرف سمندر بود توی سمندری بود یا کستمرایش کستمر خشکی والا است دیگه وستروی خشکی کسته پایپلاین هم آسانتره هم ارزانتر است و هم زودتر راه کسته و زمزو خاطر کسته اینا درو این ملکار کسته درو نامونی خو نزدیک میشن که مثلا اینا کسته ریلوی لاین جور کنن سړک جور کنن گیس پایپلاین جور کنن اویل پایپلاین جور کنن نی کسته راهای خشکی والا یعنی فیوچر دنیا کسته درو منی زی درو کسته تبدیل میشه که مطلب ازی پیش کټ کټ کشتیا بود که مطلب تیل و گیس را کسته مو بردیالی کسته پایپلاین هسته دیگه همزو خاطر شما دیدین که مطلب امریکا برای که یورپ را اکسپورت کنه گیس کسته چرا که خود امریکا کسته کټ اکسپورتر درو جوړ شه گیس پایپلاین که منی جرمنی و منی روس بود اور کسته وړاو کده ورم کسته شما خبر است دیگه از خاطر زو که خود کسته اکسپورتر جوړ شدن وای کامیاب شدن دیگه مثلا خب اینی طرف که مطلب درو چیزا سعودی عرب و ایران وری که مطلب مونږ شیعه سنی منی خود دو رایول ودی نه درو منی دوستی ونن لیکن او طرف درو سلایویک نیشنز که مدرو گفتن یوکراین روسیه اردوشی مذهب شیعه زبان شیعه نسل شیعه تاریخ مشترک دارن لیکن تو کسته که درو یک دیگه خور کسته کشتره یعنی تقریبا روزانه تقریبا 283 دانه اوکراینی کشته میشه تقریبا 102 دانه روسی کسته روزانه کسته کشته میشن دیگه تقریبا صرف از طرف اوکراین کسته تقریبا روزانه 5000 گولی مارتر کسته خالی او طرف کسته فایر منه دیگه این طرف روسی دیگه شما اندازه دین که روزی 5000 گولی مارتر کسته بلی شارا و بلی علاقه دهاتا کی بیلگه دیگه جنگی که پورا یک سال چلیده معلوم نیست چقدر دیر دیگه کسته بنش بیچله یعنی های اینتنسیتی والا کسته جنگا که درو منی چلیده دارین الان که اردوش هم زبانه هم مذهبه هم چیز است تو چرا که از خاطر ازی که یعنی مطلب اینترست ما رای تجارتیش است برای چیزا کسته در وقتی که منی یک تجارت مشترک ندارن وقتی که برای یک دیگه که خطر جور میشن دیگه نه مذهبی مشترک کار میده نه زبانی مشترک کار میده نه نسل مشترک کار میده اون چی که اینا نسل چی مختلفه عرب و فارس خواستگاه منی جنگ کرد مذهب شو اسلام است لیکن چیزایش مختلفه ناصری زبان قد دیگه خورای ولری دارن تو خون چی که اقتصاد چیز زنه وزون چی کسته منی یک دیگه کسته اینا یک جای کی کسته مشا و همکاری مونه دیگه مقصد این زی ویدیو کسته اینی بود که چرا ما مطلبی گبر برای ازرگو مگم از خاطر ازی که مطلب دمانی جنگی ازرگو که خلاف عبدالرحمن کرد او زمانم کسته ازرگو اینم ترکی مطلب جیو پالیتیکس دنیا که درو بدلیم شد از زمان ازرگو خبر نبود تمام منی ایدئولوژی خودون خود این مطلب شما تاریخ ازر می خانین ازرگو که مطلب عبدالرحمن که خط لکاینا مطلب مگه کر شما طرف انگریز والا فوج در این طرف حضرت علی علیه السلام در این کست مولای مد مدد ممای مد زورزو کست جنگ نمیت یعنی دنیا را قد یک مذهبی نظریه کست که توخ کردن زو خاطر کست تایپاشتن او طرف افغانا کست مذهبی کارت استعمال خو کد در خلاف ازرگو برای چیزه لیکن سپورت اسکی میگرفت سپورت کست از انگریزان کست میگرفت دیگه یادم کست می که مطلب درو دنیا درو ترانسفورم میشه حالات که تبدیلی میشه گرد ورد همسایه ازرگو بسیار کلان تیز تبدیلی هم میشه در زی دوران کسته ازرگو باید کسته دور ایدئولوژی نمانده مقصد از ما اینی است که اگر بعضی دوستا خیال کنن بعض ازرگو کسته بورت مگه یار مو کسته سوشلیست است یا فر مثال بعضیا کسته بگه یار مو کسته مذهبی است مو کسته بعضیا مطلب این طرح اگر تو نظریه کدی نظریه تو ویو تو بسیار تر تنگ منه تو مطلب بسیار قید نه تو علاوه نه که تو دنیا را کسته هم تر کی حقیقی شکل شست هم تر کی است هم تر تور بینگرنی و در زی دوران کسته تو میتونی تب بخوری چرا که مطلب تر کی ما گفتم روس و اوکراین زبان شیعه مذهب شیعه علاقه شیعه تاریخ شیعه هستند یک نسل هستند لیکن وقتی که مفادات شت کردن تو جنگ نه تو در جنگ های اینتنسیتی والا که تقریبا روزانه 200 از یک طرف کشته میشه روزانه 100 نفر دیگه کسته 200 نفر از دیگه طرف کسته منیش کسته کشته میشه وقت مفادات شت کردن اونای دیگه که مفادات چی یک جای کی میشن
ارتش تیل برآمد ولا ملک است برای یک کستمر میخوای کن اونا امن زرد دارن تو چطور یک جاکی کستمر یک جاکی موشن الان که دو مختلف نسل دو مختلف زبان دو مختلف اگر مذهب یک هستن چیزیش مادر خود خود پیٹن لیکن امپورتنس زیگا واسطه که در زی دور که مو است این دوری چیزا نی است دور نظریات نی است بلکه دوری مفادات است یعنی مقصد این زی ویدیو دیگه بود این مطلب شما رویه امریکا را ما تو زی پیشم بریش ویدیو جور کن دوباره کستم ریپیت تو شما تو که تو خناش تور یورپ را چر که اینوان رایول خمینگنه تو شتور استعمال نه مستان کست بریزی که مطلب پر زیر دیست خو بیلن زیری چیزی خو بیلن کوشش نه مستان اون قدرش جنگ دلجی کنه مطلب انرژی پایپلاین شر چیزا کنن فوجی چیزی خور کست اکسپند کنه مطلب جنگ را دمانی علاقش بیرن تا که اونا کست دزنا وابسته شنه دیگه اندستری شر ختم کو مطلب انرژی شر بول دزی خود خور وابسته کو خب دوباره کست ما میخوایم کست گپ خور ریپیٹ کنم که اگر مطلب مو بعض مو غلطی کردی که مطلب دو جنریشن پیشتر از مو کردد که اونا مطلب دنیا را از لحاظ نظریات توخ کردن واضح کست ٹھپ خورد اگر مطلب نسل از مو کست دنیا مو زوال از دروی نظریات توخ کردن یقین کو مو غلطی رو مو ریپیٹ کردی نتیجه شم اون مو هی کست موشم دوستا دیگه زیاد شم تایم شم نمیگرم یک ریزه انالیسیس بود میخواستم قشم شیر کنم یک جهان تشکر